رفتن بله کلگی ترس داره از اینکه ما در بیرون بریم شاید ما را شلاق‌کاری کنه طالبا بزنه. ما اصلا نمیتونیم تنها بریم بیرون. همراه پدرم خودم شخصا آمدیم، همراه پدرم مهرین داریم و از اینجا که خانه میریم دوباره همراه از اونا بریم. ترس داریم واقعا ما نمیتونیم بازار حتی بریم به تنهایی. ما فعلا هستم با کشور خود و میخوایم که مبارزه کنم به خاطر به دست آوردن دوباره حقوقی که از ما گرفته شده و امیدوار هستم که نتیجه بده و طالبا پای حرفایی که گفتن باشن. ما نیاز نداریم که به دیگر کشورها بریم. کشور ما، وطن ما، خانه خود ما است و مبارزه ما فعلا رای جز منتظر بودن نداریم. منتظر می باشیم تا اینکه طالبا امو گفتهایشان که بر ما گفتن که ما یک قانون مشخص به خاطر دوباره آمدنتان به جای کارتان و جای درستان میسازیم. ما منتظر هستیم و امیدوار هستیم که همین کار بکنن، ولی در غیر از او ما شاید